نام خالق هستی، بهترین سال زندگی تو، ادامه قدم 7. نمونه از سیستم برنامه، عمل، بررسی و بهبود استفاده کنیم. سیستم مدیریت موفقیت در واقع پروسه برنامه، عمل، بررسی و بهبود را احاطه کرده است و به آن جهت می دهد. شما اهدافتان را انتخاب می کنید و برنامه ای را برای رسیدن به آن تدوین می کنید. حالا این سیستم مدیریت موفقیت است که کمکتان خواهد کرد که در مسیر بمانید و پروسه عمل کردن به اهدافتان، بررسی پیشرفت‌هایتان و در ضمن ارزیابی کارهایی را که برای بهبودتان باید انجام دهید به بهترین شکل تمام کنید. حالا طرح کلی هر یک از این قدم‌ها را بررسی می‌کنیم. برنامه. در قدم 7 ما برنامه ای را بررسی کردیم که به واسطه آن می توانید به اهدافتان برسید، ولی به ندرت پیش می آید که تمام کارهای ما طبق برنامه‌ای که در نظر داریم جلو برود. به عنوان کسی که تا امروز به صدها شرکت و مؤسسه بزرگ مشاوره دادم، می توانم به شما قول بدهم که هیچ کدام از این کارها 100% طبق برنامه ریزی که برایشان می شود پیش نمی رود. بعضی ها سریعتر و بعضی ها آرامتر جلو می روند و البته در این بین بعضی ها هم به صورت کاملا غیر منتظره و فراتر از حد انتظار ظاهر می شود. حالا سوالی که پیش می آید این است که برای چه برنامه ریزی می کنیم؟ بهترین جوابی را که می شود به این سوال داد آقای آیزنهاور داده است. متوجه شدم که در آماده شدن برای یک نبرد، طرح و هدف کاملا بی مصرف است و این برنامه ریزی است که ضرورت دارد. پروسه و روند برنامه ریزی به بخش‌های خلاق و تحلیلی ذهنتان کمک خواهد کرد و آن را فعال می کند. این همکاری کمکتان می کند تا احتمالات جدید و باورهایی که ذهنتان را اشباع کرده است به خوبی شناسایی کنید و احتمال رسیدن به آنها را تخمین بزنید. ایده ها، امیدها، رویاها و خواسته های نامشهود ماده هایی هستند که با یک اصول و خط مشی شکل داده شده می توانند دید کاملا روشنی را از آنچه که قابل دسترس است در هر انسانی به وجود آورند، ولی مثل طرح و برنامه‌های جنگی که ممکن است تغییر کنند یا به روز رسانی شوند. برنامه‌هایی که شما در قدم 7 خود مشخص کرده اید وقتی به مرحله عمل کردن وارد می شوند تا به اهداف خود نزدیک و نزدیکتر شوند ممکن است تغییراتی کنند. عمل. در قدم 8 در مورد رفتار کردن و عمل صحبت کردیم. این قدم در واقع جایی است که من آن را بزرگترین گودال این برنامه تصور می کنم. جایی که خیلی از رویاها، اهداف و خواسته ها رنگ می بازند. همانطور که بحث کرده ایم هر کسی می تواند شروع کند، ولی عده کمی هستند که تمام می کنند. خیلی ها هستند که می توانند 1 بار، 2 بار یا حتی برای چند ماه کاری را انجام دهند، ولی بالاخره از پا در می آیند و متوقف می شوند. صرف نظر از تجربه، سطح توانایی ها یا حتی سطح کیفی رقیب هایتان با زمان کافی می توانید برنده هر چیزی که هر زمانی شوید. در واقع تنها چیزی که می تواند نگذارد به اهدافی که برای خودتان در نظر گرفته اید نرسید استفاده نکردن از این اصل است و این دلیل شماره 1 و اصلی است که خیلی از انسان‌های فوق‌العاده با استعداد یا پرانگیزه در زندگیشان ناکام می‌مانند و به چیزی که می‌خواهند نمی‌رسند. الان که تا اینجا اومدی
خوشحال میشم که منو لایک کنی. اگر کانال من رو سابسکرایب نداری سابسکرایب کنی، این کانال رو با دوستان خودت به اشتراک بذاری و این رو هم بگم که برای ما ایرانی ها این روزهای فوق‌العاده سختی هستش. الان در حدود 20 و چند روز هست که در ایران عزیز ما جنگ هستش. چه انسانهایی اونجا توی مضیقه هستند، توی فشار روانی هستند. هرچند آمریکا و اسرائیل به انسانهای عادی کاری ندارند، اما باز هم سخته. برای همه انسانهای دنیا دعا میکنم که همیشه دلشون شاد و لبشون خندون باشه. به امید آزادی ایران عزیزم. همیشه عادت داشتم وقتی سرمایه گذاری همراه با ریسک می کردم ناامید شوم و در مقابل می دیدم که بقیه رقیب‌هایم از من جلو می زنند و در مقایسه با من شروعی موفق‌تر و سریعتر را تجربه می کنند. بعد از آن با خودم فکر کردم به واسطه آن فکر توانستم هر کسی را در هر چیزی شکست دهم. آن فکر ثبات و پایداری بود. خیلی ها در مورد اهداف جدید یا موفقیت هایشان حسابی ذوق می کنند، ولی در مدت کوتاهی این شوق و تعهد سریع فروکش می کنند. در عین حال کسانی که این سفر را با ذوق و شوق کمتر ولی با تعهد بیشتر و ثبات دائمی شروع می کنند موفق‌تر خواهند بود. کاری را انجام می‌دهند که اغلب انسان‌های دیگر انجام نمی‌دهند. استوار و ثابت قدم باشید. کمبود ثبات دزد ظریف رویاهایتان است. توقف و شروع دوباره و در هر پروسه‌ای روند آن حرفه را از بین می‌برد. در واقع بی‌ثباتی یکی از بزرگترین و مهمترین دلایلی است که انسانها را از رسیدن به اهدافشان باز می‌دارد و یأس و ناامیدی در زندگی برایشان به وجود می‌آورد. وقتی شروع می‌کنید به فکر کردن در خلاف جهت برنامه‌های عملی و روزمره‌ای که برای خودتان تدارک دیده‌اید، در واقع دارید بهای سنگینی به نام بی‌ثباتی می‌پردازید. این فکر دست کشیدن از یک عمل ساده با بهای کوچک و اندک نیست، بلکه به قیمت فروپاشی و نابودی هر آن چیزی تمام خواهد شد که برای آن برنامه‌ریزی کرده اید و پیشرفتتان به واسطه آن لطمه خواهد خورد. زیگ زیگلار در این زمینه از قیاس خوبی استفاده می کرد. قیاس پمپ دستی برای چاه آب. سطح آب‌های زیرزمینی در 7 متری سطح زمین قرار داشت. روند کار هم به این صورت بود که لوله‌ای به داخل زمین فرستاده می‌شد و به وسیله اهرمی که کنارش قرار می‌گرفت باید با نیروی دستتان آب را به سطح زمین می‌رساندید و از آن استفاده می‌کردید. وقتی خیلی ها شروع به تلاش می‌کردند، اهرم را می‌گرفتند و شروع می‌کردند به پمپاژ آب. آنها بسیار مصمم، مشتاق و متعهد کار می‌کردند، ولی بعد از چند دقیقه در سیستم مدیریت موفقیت ما چند هفته وقتی آبی را نتیجه را نمی‌دیدند ناامید می‌شدند و اهرم را می‌گذاشتند کنار. خیلی ها دستگاه‌های ورزشی برای خودشان می‌خرند، ولی بعد از 2 هفته وزنشان حتی نیم کیلو هم تغییر نمی‌کند. یا حتی کلاس‌های گروهی را هم می‌بینیم که در آن آدم‌ها با هم مشارکت نمی‌کنند. انسان‌ها وقتی پیشرفت قابل توجهی را در کارشان نمی‌بینند، انتظار نتیجه آنی و سریع دارند تا مجاب شوند به ادامه آن کار. آنها سریع منصرف می‌شوند قبل از اینکه موفقیت آن روی خود را به آنها نشان دهد. انسان‌های عاقل به پمپاژ ادامه می‌دهند. اگر از خودشان مقاومت نشان دهند و به پمپاژ و استفاده از اهرم ادامه دهند، زمانی می‌رسد که چند قطره آب را خواهند دید.
در این لحظه خیلی ها با خودشان میگویند حتما شوخیت گرفته، این همه زحمت و تلاش برای چی؟ فقط برای چند قطره آب؟ ولش کن. خیلی از ما انتظار داریم بعد از 8 هفته تلاش در باشگاه اندامی مثل مدل های روز داشته باشیم. خیلی ها در 3 ماه اول کاریشان $10,000 درآمد ندارند. در واقع در اول کار چیزی را که انتظار دارند نمی بینند و فکر می کنند مشکل از طرح و برنامهشان است و سریع از ادامه مسیر منصرف می شوند. ولی انسان‌های باهوش مقاومت می‌کنند. اگر به پمپاژ ادامه دهید سرانجام به آبی جاری و گوارا می‌رسید و این موقع است که باید به شما تبریک بگویم، موفق شده اید. ولی راز واقعی اینجاست. وقتی آب جاری می شود دیگر لازم نیست با همان سرعت قدرت اهرم را فشار دهید. خیلی ساده است که فشار را ثابت نگه دارید و به پمپاژ همواره ادامه دهید. حالا به نظرتان اگر با اهرم برای مدتی طولانی کار نکنید و آن را بی استفاده بگذارید چه می شود؟ آب بار دیگر برمیگردد داخل زمین و شما هم برمیگردید به نقطه اول. اگر بار دیگر اهرم را مدام و به راحتی فشار دهید آبی را نمی بینید. دلیلش این است که فضایی را که برای خودتان خلق کرده بودید از دست داده اید. تنها راهی که می توانید باز آب را به جریان بیندازید این است که پمپ را مثل اولین باری که شروع به کار کرده اید با قدرت به کار بیندازید. مردم اغلب سعی می کنند برای خودشان یک روزمره هیجان انگیز و پرشور و انرژی به وجود آورند. به عنوان مثال شما شامها و قرارهای آخر هفتهتان را با همسرتان تنظیم می کنید تا کنار هم به وقت بگذرانید. ولی بعد از چند هفته همه چیز به همان شکل و شمایل سابقش برمیگردد. اشخاصی را دیدم که کتاب جدیدی می‌خرند، برای یک برنامه یا همایش جدید ثبت نام می‌کنند و با پشتکار خیلی زیاد و ذوق و شوق فراوان در هفته یا ماه‌های اول مشغولش می‌شوند. ولی بعد از مدتی متوقف می‌کنند و برمیگردند به همان نقطه اولی که بودند. این طرز فکر برایتان آشناست، نه؟ تمرکز و ثبات یکی از مهمترین اصول رسیدن به موفقیت است. نکته‌ای که اغلب مردم توجه نمی‌کنند این است که اگر ریتم ثابتی را که به زندگیشان دادند متوقف کنند، خیلی سریع باعث از تکاپو افتادنشان می‌شوند و این یک استراتژی واقعی است. بهایی برای برگرداندن انرژی از دست رفته‌تان باید بدهید. خیلی گزاف است و به قیمت زمان، انرژی و تلاش بیشتر تمام خواهد شد و بعد از صرف تمامی این موارد به جایی برمیگردید که قبلا در آن بوده اید. اگر تلاشی استوار و مداوم را در دستور کارتان برای رسیدن به اهدافتان قرار دهید، آن زندگی را که برای خودتان تصور می‌کنید کاملا تغییر خواهد داد. یک لحظه بی‌ثباتی، یک انتخاب ضعیف و ناآگاهانه یا یک بی‌نظمی ساده فقط روی یکی از کارهایتان تأثیر نخواهد گذاشت، بلکه تکاپویتان را هدف می‌گیرد و کل روند کاریتان را مختل می‌کند. این موضوع ربطی به طرز شروع کردن شما و رقیب‌هایتان ندارد، بلکه به شیوه ادامه دادن و دوامتان در این مسیر ربط دارد. اگر ثابت قدم و استوار بمانید، حتی با حرکت آهسته ولی مداومتان می توانید با استعدادترین رقیبانتان را هم از میدان بدر کنید. نداشتن ثبات قدم و استواری دلیل اصلی شکست خرگوش است مقابل لاک پشت. می توانم تصور کنم که الان از خودتان می پرسید باشه از این به بعد سعی می کنم
تا بعد از محو شدن شور و شوق اولیم نسبت به کار جدید یا اهداف متمرکز با ثبات باقی بمانم و این رمز موفقیتم خواهد بود. ولی مشکل اینجاست که چگونه باید متمرکز و استوار بمانیم؟ برای جواب به این سوال میخواهم تا یکی از بهترین دستیافته های خودم را با شما به اشتراک بگذارم که میتواند زندگیتان را از این رو به آن رو کند و نامش هست سیستم اصولی ثبت هفتگی. اگر همیشه این سوال را داشته اید که چگونه می شود بین تمام چیزهایی که در زندگی روزمره من تجربه می کنیم و یاد می گیریم ارتباط برقرار کنیم، جواب سوالتان اینجاست. احساس خلاصه‌ای می کنید. این سیستم تمام طرح کلی برنامه‌ای را که برای آن زحمت کشیدم متحول می کند و فقط با یک صفحه ساده می توانید تمام مواردی را که در نظر دارید کنترل کنید. 3 مرحله قدم به قدم طراحی کردم که اسمش را گذاشتم فرمول دگرگونی بزرگ. 1. 3 هدف اصلی و مهمتان را بنویسید. بعد از اینکه تمام کارهایی را که برای رسیدن به هر گونه هدفی و در هر بخشی از زندگی انجام داده اید، این موضوع خیلی مهم است که آنها را برسانید به 3 عدد و اولویت بندی کنید. درست متوجه شده اید؟ تا اینجا که کتاب را مطالعه می کنید این کار را کرده اید. پس نگران چیزی نباشید و این کار را در قدم 5 و در طراحی بزرگتان انجام داده اید. ولی یادتان باشد ذهنتان فقط می تواند روی موضوعات کمی به صورت همزمان تمرکز کند. اگر تعدادشان زیاد باشد تمرکز کافی نخواهید داشت و در نتیجه بی‌ثباتی به وجود می آید. ولی به کمک این سیستم خیلی راحت می توانید 3 هدف اصلیتان را مدیریت کنید و در کنترل داشته باشید. 2. 1 تا 3 رفتار کلیدی را که برای رسیدن به هر هدف احتیاج خواهید داشت یادداشت کنید. الان 1 تا 3 قدم عقب‌تر از رسیدن به دگرگونی بزرگ هستید و دلیلش رفتارهای کلیدی است که باید انتخاب کنید. در موردش فکر کنید. بهبود روابط زناشویی‌تان شاید فقط چند تغییر جزئی در رفتارتان را بخواهد تا بعد از آن تحول رابطه‌تان و ورودش به مرحله جدید از صمیمیت را ببینید. به وجود آوردن چند رفتار مداوم می تواند نتیجه کار را به طور کامل عوض کند. این کار در مورد سلامت، رهبری، فرزندپروری، روابط اجتماعی و هر چیزی که فکر کنید صدق می کند. 3. رفتارهایتان را ادامه دهید. این نقطه بخشی است که مسئولیت پذیری و ثابت قدم بودنتان را هدف می گیرد. مشکل اغلب انسان‌ها این است که آگاهانه نسبت به رفتارهایشان برخورد نمی کنند. تحقیق علمی نشان می دهد بیش از 95% از تمام رفتارهایتان به صورت ناخودآگاه اجرا می شود. شما می توانید بگویید زندگی ما مثل راه رفتن در خواب است. تنها راهی که می شود راه و روش این ناخودآگاهی را عوض کرد این است که به صورت مداوم آگاه باشیم و آگاهانه رفتار کنیم و این کار را به خصوص در مورد رفتارها و اعمال جدیدمان باید انجام دهیم تا بتوانیم به تحول بزرگ نزدیکتر شویم. اگر به حمایت بیشتری در این زمینه احتیاج دارید می توانید کتاب اثر مرکب را بخرید. این کتاب کمکتان خواهد کرد تا توانایی انتخاب‌های بهتر و متمرکز ماندن روی رفتارهایتان را بهتر انجام دهید و به آنها تداوم ببخشید. الان که اسم کتاب اثر مرکب رو آورد، اثر همین آقای دارن هاردی، این کتاب هم در کانال من
وجود داره، میتونین اونجا گوش بهش بدین. و این رو هم میخوام بهتون بگم که بزرگترین تغییری که توی زندگی من به وجود اومد با خوندن این کتاب بود. پس حتما گوش کردنش رو بهتون توصیه میکنم. در سیستم اصولی ثبت هفتگی شما 1 یا 2 رفتار کلیدی را احتیاج دارید تا متمرکز بمانید. انتخاب میکنید و بعد به واسطه آن سعی میکنید تا به 3 هدف اصلیتان نزدیک و نزدیکتر شوید. حالا برای خودتان تعداد مشخص و مبنایی را برای انجام هر کدام از رفتارها در نظر بگیرید که در طول هفته انجامشان می‌دهید. در پایان هفته موظف هستید تعداد دفعاتی که آن عمل را انجام داده اید نسبت به میزانی که برای خودتان در نظر گرفته اید مقایسه کنید و در صفحه 120 کتاب نمونه از این سیستم را می توانید ببینید و این ما را به قدم بعدیمان در سیستم برنامه، عمل، بررسی و بهبود هدایت می کند. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.